مطالعات جامعه شناسی و روانشناختی نشون میدن که مدل و سبک تربیت ما شرقی ها سختگیرانه است. احساس شرم و احساس گناه زیادی رو به بچه ها منتقل میکنیم. احساس گناه یعنی از استانداردهای اخلاقی و اجتماعی و شخصی تخطی میکنیم و به خاطر اون خودمون رو بسیار سرزنش میکنیم. پس اضطراب و ناراحتی زیادی رو تجربه میکنیم. من میخوام تو این ویدیو بگم که من و شما پدر مادر چه کارهایی رو انجام ندیم تا بچه هامون در آینده در نوجوانی و بزرگسالی احساس گناه رو تجربه نکنن. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما میخوایم در مورد موضوع احساس گناه در بچه هامون صحبت کنیم. همینطور که ابتدای ویدیو عرض کردم، تمام مطالعات نشون میدن که سبک تربیتی ما شرقی ها کمی سختگیرانه هستش و معمولاً بچه ها در این سبک تربیت تحت تاثیر روش های تربیتی ما احساس شرم و خجالت و ناشی از اون احساس گناه رو تجربه میکنن. من میخوام با توجه به مطالعات و تجربه کاریم حدوداً 9 تا 10 تا از مواردی که بسیار مهم هستش و معمولاً من و شما پدر مادر این خطاها رو داریم رو ذکر بکنم. لطفاً ویدیو رو تا انتها با من همراه باشید، چون در آخر ویدیو راهکار هم میگم خدمتتون. بریم سراغ اولین مورد. بزرگترین خطایی که میتونه احساس گناه رو در بچه‌ها ایجاد بکنه انتقاد مداوم هستش. یعنی زمانی که ما خیلی ایرادهای بچه‌ها رو میبینیم و به اونها تذکر میدیم. تکلیفت خوشخط نیست، نصف نیمه نوشتی، این چه مدل راه رفتنه، چرا اینجوری میشینی، صاف بشین، چرا خجالت کشیدی، لباستو تازه تنت کردم، 2 ساعت نیست، ببین کثیفش کردی. نتیجه چی میشه؟ کاهش اعتماد به نفس و خودباوری و در نتیجه احساس گناه. مورد دوم تذکر مداومه. دستتو شستی، لباستو آویزون کردی، کفشات که تو جا کفشی نرفته، مشقاتو نوشتی. مورد بعدی مقایسه کردن هست. مثل خواهر تمیز باش، مثل پسر عموت مرتب باش. اون دوستتو دیدی چقدر انگلیسی خوب صحبت میکنه؟ دختر خالتو دیدی چقدر ورزشش رو ادامه داده؟ یه ورزش حرفه‌ای داره چند ساله انجام میده. نتیجه پس من به اندازه کافی خوب نیستم و در نتیجه احساس گناه. مورد بعدی سرزنش کردن هستش. بهت گفته بودم، دیدی گفتم نخونی نمرت اینطوری میشه. همیشه بی‌نظمی. همیشه باید بهت بگم که مشقتو سر موقع انجام بده. یعنی ما کوچکترین اشتباهات بچه‌ها رو هم، کوچکترین خطاهاشون رو هم باید ببینیم و بابتش بهشون تذکر بدیم. نتیجه من همیشه مقصرم، پس احساس گناه رو تجربه میکنم. مورد بعدی نادیده گرفتن احساسات. چقدر حساسی، گریه نداره که. حالا ماهیت مرده، یکی قشنگتر میخریم. اسباب بازیت خراب شده، دیگه انقدر گریه و شیون نداره که، یکی دیگه بهترشو میخریم. اومدیم پارک، دیگه انقدر جیغ کشیدن و خوشحالی نداره که. عموینا اومدن، دیگه انقدر سر و صدا و شادی نداره که. نتیجه نباید احساساتم رو نشون بدم، باید سرکوب کنم. اگر احساساتم رو نشون بدم احساس گناه. مورد بعدی انتظارات زیاد. نباید هیچ وقت خجالت بکشی، باید همیشه نمرهات عالی باشه. نباید هیچ وقت اشتباه بکنی، نباید هیچ وقت خطا داشته باشی. 6 تا ساز بزنی، 8 تا زبان زنده دنیا رو بلد باشی، 5 تا ورزش حرفه‌ای بکنی. انتظارات و توقعات خیلی بالا. نتیجه هرگز به اندازه کافی خوب ورزشمند نیستم. احساس گناه. مورد بعدی دوست داشتن شرطی. چقدر غذا میکشی تا وقتی انقدر میخوری طرف من نیا. خجالت میکشم از رفتارت. اصلا وقتی این کارا رو انجام میدی نمیخوام بوست بکنم. نزدیک من نیا. من و بابا اینقدر زحمت میکشیم که تو درس بخونی. فقط درستو بخون اگه میخوای دوست داشته باشی. دوست داشتن شرطی. نتیجه احساس میکنه که ارزشمندیش فقط مشروط به رفتارهای خاص و تاپ بودنه و اگر نتونه اون استانداردهای ما رو داشته باشه احساس گناه. مورد بعدی درگیر کردن بچه‌ها با مشکلات خانوادگی. تقصیر مامانته، همش دعوا را میندازه. ببین باباتو سر چه چیزایی گیر میده. یعنی موضوعها و مشکلات مالی و خانوادگی رو جلوی بچه‌ها مطرح میکنیم. یا اینکه خب ما که مشکل مالی داشتیم، مدرسه تو هم بهش اضافه شده. خب مدرسه خصوصی نمیذاشتیم بچه رو.
یا اینکه بچه‌ها رو درگیر مشکلات خونه و خانواده می‌کنیم. نتیجه چی میشه؟ ظرفیت ذهنی بچه‌ها پایینه و نمیتونن مسائل رو آنالیز کنن، نمیتونن علت معلول رو متوجه بشن. به خاطر همین خیلی از مشکلات رو به خودشون ربط میدن و احساس گناه رو تجربه میکنن. بارها مراجعینی داشتم 30 ساله، 40 ساله، 50 ساله که یادآوری خاطراتشون در گذشته این بوده که وقتی پدر مادر از مشکلات مالی یا اختلافات خانوادگی میگفتن یا توی دعواها بودن، من احساس میکردم مقصر منم. اگر من نبودم مشکلات مالی نبود، اگر من نبودم اونا از هم جدا میشدن و اینقدر اختلاف و دعوا نداشتن. پس بچه‌ها وقتی درگیر مشکلات خانوادگی میشن خیلی احساس گناه دارن. مورد بعدی تنبیه شدید و بی‌تناسب هستش. تو مهمونی همچون کار اشتباهی رو کردی، 1 هفته تبلتتو میگیرن. نمرات پایین شده، 1 هفته نمیتونی تلویزیون ببینی. نتیجه گیج و سرخورده میشه و احساس میکنه آدم بدیه و احساس گناه. و آخرین مورد اخلاقی سازی هستش. آدم سر مامانش داد میزنه، دستتو رو من بلند کردی، دستت خشک میشه. یا گفتن افکار و باورهای مذهبی، مثلا اگه فرشته ها بفهمن به مامانت اینو گفتی، تو آتیش میسوزی، دروغ گفتی. یا اینکه تو کتاب مقدس یا تو قرآن نوشته که اگه سر پدر مادر داد بزنی میدونی چه اتفاقی میفته. این اخلاقی سازی کردن ها هم میتونه به بچه ها حتی تا بزرگسالی احساس گناه بده. و اما بریم سراغ راهکارها. قبل از اینکه راهکارها رو بگم یه نکته کوتاهی میخوام خدمتتون بگم. طبق آماری که یوتیوب به ما میده تقریبا 50% از بینندگان ویدیوهای ما سابسکرایب نیستن، یعنی عضو و همراه همیشگی کانال همراز نیستن. شما میتونید دکمه کنار لوگوی همراز رو بزنید و اینطوری میتونید عضو و همراه همیشگی ما باشید. دسترسی به پلیلیست کانال دارید و اونجا میتونید ویدیوهای کودک، نوجوان و خانواده رو مشاهده کنید. و اما راهکارها، چه کارهایی انجام بدیم که در آینده بچه هامون احساس گناه نداشته باشن که بتونن با لذت بیشتری و رضایت بیشتری از خودشون و روابطشون و کارشون زندگی بکنن. اولین و مهمترین کار اینه که انتقاد و سرزنش و مقایسه ممنوع. هر سه اینها باعث میشه اعتماد به نفس میزانش میاد پایین و هر جایی که اعتماد به نفس میزانش بیاد پایین معمولاً احساس گناه میزانش میره بالا و ما احساس اشتباه و خطا داریم. مورد دوم مهارت همدلی هستش. من در اکثر ویدیوهام به این اشاره میکنم. مهارت بسیار کاربردی و خیلی ساده‌ای هست. مادری که همدلی بلده به بچهش نمیگه که ترس نداره که، به جای این جمله میگه که خب میخوای چراغ خواب برات روشن بکنم، اینطوری راحت تری. پدری که همدلی کردن بلده به بچهش نمیگه گریه نداره که، چیزی نشده که، میگه عزیزم بیا بغل بابا. پس مهارت همدلی خیلی کمک میکنه. داره به بچه‌ها میگه که تو میتونی احساساتت رو نشون بدی و نیاز نیستش که بابتش احساس گناه داشته باشی. راهکار بعدی انتظارات معقول به اندازه و به جا هستش. یعنی به بچه‌مون نگیم و نخواهیم که خجالت نکشه. شاید توی جمعی نیاز باشه که خجالت بکشه، اشکالی نداره، سخت نگیریم بهش. یا مثلا اگه 2 تا 3 تا درسش رو معمولی نمره هاش بهش سخت نگیریم، نخواهیم که همه چی عالی و پرفکت باشه. مورد بعدی عشق و دوست داشتن بی قید و شرط هستش. باید بدونه، باید من و شما بهش ثابت کنیم که همیشه عشق ما رو و ساپورت عاطفی ما رو داره، حتی اگر مثل من و شما فکر نکنه و رفتار نکنه، حتی اگر اشتباه بکنه. در هر صورت مورد عشق و علاقه ما قرار میگیره. مورد بعدی فضای خونه امن باشه. یعنی اینکه دعوا و تنش و درگیری حتی الامکان وجود نداشته باشه. خب ما خونه‌ای نداریم که توش بحث و گفتگو نباشه. منظورمون اصلا بحث و گفتگو نیست. حتما من و همسرم و بقیه زن و شوهرها اختلاف نظرهایی دارن و بابت اون بحث و گفتگو میکنن، ولی نباید فضا به سمتی بره که بچه ما احساس ناامنی بکنه. گفتم قسمت قبلی ویدیو خیلی زیاد وقتی که دعوای خانوادگی شکل میگیره بچه‌ها احساس ناامنی میکنن، به خودشون ربط میدن، به وجود خودشون و دعا میکنن و آرزو میکنن که کاش ما نبودیم و بابتش احساس گناه زیادی رو تجربه میکنن. مورد بعدی تنبیه علمی
و روانشناختی رو یاد بگیریم. اشتباه کردی، عواقبش در حد سنت اینا هست، بعد بیا با هم بشینیم، فکر کنیم، حرف بزنیم، گفتگو بکنیم و به راه حل برسیم که دیگه این اشتباه تکرار نشه. مورد آخر، الگوی خوبی باشیم. بچه چرا مریض شده؟ تقصیر توه. دیدی بچه افتاد، گفتم مراقبش باش، مقصر تویی. یعنی بچه ما یاد بگیره الگوی خوبی کنارش باشیم، به همدیگه احساس گناه ندیم. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه 7 راهکار رو اونجا گفتم برای اینکه بچه‌ها شاد باشن، احساس خوشبختی و رضایتمندی بکنن و من مطمئنم اگه اونا رو بتونیم 60-70% انجام بدیم، حتما میزان زیادی از احساس گناه در بچه‌ها از بین خواهد رفت.